با سلام خدمت همراهان عزیز، در خدمتتون هستیم با کنکور ریاضی سال 99. متحرکی در یک مسیر مستقیم از حال سکون با شتاب ثابت حرکت میکند. خب حال سکون یعنی v0 ما صفره و پس از مدتی با شتاب 1 متر بر مجذور ثانیه کند میشود. پس این عدد -1 هستش در اصل و در نهایت می ایستد. پس وی فاینالمون هم صفره. اگر مسافت طی شده تو کل مسیر 600 متر باشد، مسافت طی شده تو 30 ثانیه اول چند متره؟ خب ببینید، دقت کنید، دوباره صحبت شده از مسافت طی شده. بارها تو ویدیوهای قبلی هم گفتم مسافت طی شده، جابجایی، وی اوریج، اس اوریج، برید سراغ ویتی. من یک ویتی رو رسم میکنم با توجه به داده های سوال به این صورت و بعد محاسباتم رو انجام میدم. اول با شیب مثبت 3 و v0 0 به این صورت اومده بالا و بعد با 1/3 شیب قبلی یعنی عدد -1 این کنچونده شده تا اینجا متوقف شده ایم. خب اینجا عدد 3 رو داریم و اینجا عدد -1 رو داریم به عنوان شیب. خب چیزی که اینجا پیش میاد، بچه ها میگن که استاد ما چجوری اینجا به اصطلاح بیایم این قسمت رو به دست بیاریم یا اینجا رو به دست بیاریم. تشخیص میدن که مساحت اینجا داده شده، مساحتش چقدر؟ 600 متر داده شده، ولی این قاعده و ارتفاع رو نمیتونن پیدا کنن. خب ببینید، فرض کنید اینجا تی پریم بوده. خب ببینید، طبق قواعد ریاضی یا همون فرمول سرعت زمان خودمون که بازم اونم از قواعد ریاضیه، ما میدونیم که مقدار اینجا میشه شیب اینجا ضرب در زمان اینجا. فرض کنید اینجا زمانش 10 باشه. خب پس اینجا چقدر میشه؟ میخواد بشه 30 دیگه. فرض کنید مثلا 200 باشه. و اینجا چقدر میخواد بشه؟ میخواد بشه 600. 3 ضرب در 200. حالا من نمیدونم، اینجا رو میذارم 3 تا تی پریم. از طرفی شیب اینجا 1/3 شیب این قسمته، یعنی تیکه دوم حرکت ما شیبش 1/3 تیکه اول حرکتمونه. پس اگر من از اینجا تا این سرعت رو تی پریم طول بکشه برم، از این سرعت تا این سرعت، چون این شیب اینجا 1/3 شیب اینجاست، پس این یه تیکه، یعنی از تی پریم، حالا اینجا هم اسمشو بذارم تی زگند، خواهد شد 3 تا تی پریم، یعنی 3 برابر مدت زمان اینجا خواهد بود. پس کلش خواهد شد چقدر؟ میخواد بشه 4 تا تی پریم. من اشتباهاً نوشتم تی زگند. پس کلش خواهد شد 4 تا تی پریم. خب حالا این مثلث رو من از فرمول مساحت میرم، 1/2 قاعده که هست 4 تا تی پریم ضرب در ارتفاعمون که هست 3 تا تی پریم. خب خواهیم داشت 600 مساویه با، عرضم به حضورتون که اینجا رو هم با این اگر ساده کنیم 2 خواهد شد 6 تا تی پریم به توان 2. خب اگر ساده بکنیم تی پریم خواهد شد مثبت -10 که زمان منفی مفهوم نداره، پس خواهیم داشت 10 ثانیه. پس به عبارتی اینجا عدد 30 خواهد بود و این تی زگند من برابر با عدد 40 خواهد بود. خب دقت بکنید دیگه، تی پریم هم در اومد، ما مجهولی هم نداریم. خب پس معادله سرعت زمان اینجا که اصلا لازم هم نیست، من فقط صرفا می نویسم دیدتون باز بشه، خواهد بود 3 تی به علاوه وی صفر که وی صفرش صفره و معادله سرعت زمان تیکه دوم حرکت ما خواهد بود -تی به علاوه سی. خب ما تا کجا رو میخوایم؟ ما تا 30 ثانیه اول حرکت رو میخوایم، یعنی مساحت این تیکه رو کلا ما اینجا احتیاج داریم. برای به دست آوردن مساحت اون تیکه من میام چی کار میکنم؟ خیلی ساده میگم اینجا 30 دیگه، ما در اصل وی سی رو میخوایم اینجا. پس من میام وی سی رو به دست میارم. خب از اینجا تا اینجا 20 ثانیه میشه به عبارتی، پس من باید عدد 20 رو بذارم، میشه -20 به علاوه 30 خواهد شد 10. پس من اینجا عددم
خواهد شد 10 و اینجا هم قاعده ما با خواهد بود دوباره 10. مساحت این تیکه رو به دست میارم که مساحت این تیکه هم اسمش رو میذارم S خواهد شد 1/2 ضرب در 10 ضرب در 10 که خواهد شد 50 متر. خب ببینید کل 600 متر بود. این 50 متر رو من از 600 عدد 50 رو کم کنم این داخل خواهد شد چقدر؟ 550 متر. یا میتونستم بیام بگم که آقا بیا مساحت یه حالا مثلثی رو اینجا حساب کن، مساحت یک زوزنقی رو مثلث اینجا و زوزنقه هم اینجا، بیا اینا رو حساب بکن و با هم جمع کن که طولانی تر بود. من ترجیح دادم مساحت این قسمت رو این اس رو حساب بکنم و از مساحت کل کم بکنم که مساحت قبل اون به دست بیاد که خواسته سواله. پس من گزینه 4 رو انتخاب کنم.